الحمدلله. هموطنان عزیز، تلفنی بیزیب که است سبحان الله پخش مستقیم قطع شده است. هموطنان این جوان مردا باید خواهش کرده بودیم که یگان تلفن باید روان کنین. سبحان الله فقط دو برادر برامدن الله حفظشان کنه. خب بیچاره کم کم کمک کردن حالی و تلفن خریدن با خیلی مثال مبلغ در کار نشد. همین تلفنی که هست انا میکرد احوال با گرفتار میشه. هموطنان عزیز، خیلی انشالله امید داریم که الله مهربان است. ما با همین مشکلی هم خبرامو را برای ملتم و برای مردممون میرسانیم. این بی‌طرفی این برادرای ما که ما نمیدانیم با کجا رفته میرسیم، تنها الله میداند. نه که 200 مرد جنگی به از 100,000. این را فراموش نکنید. خبرها همین که هموطنان عزیز رحمانوف 100% این عالم را پدرود گفتگی است. باید مردمی سربلند تاجیک هوشیار باشند. دیگر این اولاد را، دیگر این توده افباش اطرافی های اینها را ما نگذاریم که اینها به سر قدرت بیایند. اینها تمامش باید نیست شوند. هموطنان عزیز، این پکلینی باید یگان نفر در آینده خدمت نکنن برای این ملت. آنها خدمت هم نکردن، فقط دزدی و غارت و تجاوز و قتل و کشتار کردن. من پیام برادرای مجاهد با مردمی سربلند تاجیک باید رسانم که برادرها ما بگوتن که مردم ما کم ترک از حق و حلالشان طلب کنن، خیزن ما وارد میشویم. آنها با من در تماس هستن. اونجا با خیلی برادرای شیرمرد، شیرای الله زیاد هستن. الله حفظشان کنه. سبحان الله. مجاهدا در روی زمین خوابن. سبحان الله. کرپه گرم ندارن. میگن که اکا ما تو با 40 دستگیری کنیم، ما 40 تو با کمک کنیم. سبحان الله. شرم میکنه دادم. ما میگم شما اونجا باید ما برای شما کمک کنیم. اونا میگن که تو چی مشکلی داشته باشه ما حل میکنیم. الله حفظتان کنه. من این خیلی شیرمرد میشن، این خیلی جوانمرد میشد، جوانمرد تاجیک. به همین خاطر این ظالم برفتگی است. هموطنان عزیز، از همتان ملت شریف تاجیک خواهش میکنم که اگر خواهی شوهرت، ای خواهری تاجیک، ای اپای تاجیک در نظر باشد، جای کار پیدا کند، فرزندکانت چهره تو را بینن و از دیداری تو سر شوند، باید تو استوار باشی، باید تو احتیاط باشی که این توده افباش دیگر نبیایند. مردمی ما خیزن از حق و حلالشان طلب کنند. انشالله رحمان برادرها تیارند، برادرها استوار هستند. آنها می‌درآیند، این توده افباش فرار میکند. مراجعت من بار دیگر به جوانایی که در سرحد افغانستان شما اونجا درون ناخنک گویا که خدمت کرده ایستادید، شما بهوده اونجا خودتان حیف نکنید، کشته نشوید. کسی که کار رو بارا بس کرد، کار پرپایی کرد، ما آنها رو گشته کار میگیریم انشاءالله رحمان. آنها باید در خدمت ملتشان باشند. در دولت آینده آنها باز به کار گرفته میشوند. هموطنان عزیز، هر کسی که مقابلیت کرد و آدم نیست میشود و خائن ملت است. و همین خاطر ما نه آدم کش هستیم، نه قاتل هستیم، نه رنگ این توده افباش مغول و منغی تروریست هستیم که فقط باید تاجیک بیچاره پیش کنن کرم شوربای و کرم و یعنی نان قاق و خیلی چیز چند و پیش دارن اونجا کشته شوند. از همتان عسکر و افسران تاجیک خواهش میکنم که شما کار پرتایی کنین، شما بهوده کشته میشوین. ولی و 4 نفر و 5 نفر گویا درآمده هستن، تروریست و هر چی گفتن و یا قاچاقبرند یک خیلشان. و همین خاطر آدمای اساسی حال وارد نشدین، برادرای اساسی وارد که شدن. از همتان خواهش میکنم برادرها، اگر خواهین که زندگیتون خوش شود، شما نباید مقابلیت نشون دهین. مرحمت این 400 مغول و ملغت یراق به دستی که میروند در کانی بادام و در دوشنبه و دیگر جاها میروند خانه به خانه آدمای قتل میکنن. این مادر به خطاهای ترسو باید پیش درآیند و نشان دهند که آنها چقدر مردن و همون فلا ندارن در بین پاشون بخشش مردمی تاجیک یا نه مقابلیت نشان دهند. بهوده مردمی ما رو اینها تل کرده پیش در آورد جوانای میکشن. هموطنان عزیز، و همین خاطر من احترامانه از همتان مردمی تاجیک
باید شما خیزید از حق و حلالتان طلب کنید. 35 سال اینا والله بالله تالله ما با یگان خدمت نکردن، یک قدم پیش نرفتن. تمام همون جاهایی که آباد شده است علاوه بیزنسمن های تاجیک کرده. این توده ابوش نه. هموطنان عزیز، حالا این پرسگ مرد. اکنون نگاه کنید، هزارها ویدیو پیدا می شود که کی خدمت کردگی برای این ملت. آن جاهایی که ریمونت کردگیند و دام برداشتگیند و چند تا آدمای بی خانه در خانه دادگیند، معلوم می شود که کی خانه در دادگی، کی کلیتی خانه دادگی. اینها کو اگر پیش راهشون نگیری در یک طبق ریده گوی خودشون میخورند. اینا آنقدر نادیده ناخورده. یک رحمانوف 200 میلیارد دلار جمع کرده. یک خود رحمانوف دختراش و فرزنداش یک طرف است با خصوص بچه هاش و اولادش و با این 400 مغول و منقیده که توف در روی کثیف رمضان رحیمزاده میبراید درباره فالبینگ هم بزند. یک وزیر کلان ای به شرمندگی، مردم در کیهان پرواز دارن، رمضان رحیمزادی مغولی حرامزادی پلیدی مادر به خطا میبراید اپسی جادوگرایی که والله بالله تالله مردم تاجیک جاهل و نادان نیست که جادوگر شود. خود اینها این کارهای ساختکاری کرده این مردم ترسونده هستند که انا این جادوگر شده و انا وای جادوگر شده است. این کاری دست همین حرامزاده ها است. مردم تاجیک هوشیار باشین. یگان تاجیک خدا ترس به عقل شده است که وقت جادوگری کند. این کاری همین ها است. اکنون میخوام با هزارها مادر و خواهر بیچاره تهمت زنن و برام جریمه کنن و عمر و روز غمنیت رحمانوف از پشت مردم مظلوم تاجیک شده که جریمه کرده این مردم رو پول کار کرده هستن. اینها 1000 سوم بیچاره پرت است. مخالفا با بیچاره رنگی گاو جوشیده هستن. سبحان الله 100,000 و 200,000 رای کن گفته. یک تنگ این حرامزاده ها و نتین روز فرار اینها نزدیک است. هموطنان عزیز، باید مردم شریف تاجیک اگر خواهین که شما یک زندگی حلال داشته باشین، دیگه شوهراتون در مادرها با من باوری دارم، صدها نفر مادر با من در تماس هستند، آنها حتما میخیزن از حق حلال خودشان طلب میکنند به مردایی که ترسو شدگیان شاید یک جایشان اکتی مادرشان. سبحان الله. به همین خاطر امید دارم که این مردم انشالله الرحمن خیلی خرسند شدند. این خبر به هواپیمای این ظالم خالی آمد از خطای، گویا که به خطای لیچنی رفته بود، اونجا اون کس لیچنی رفته. این گپ دروغ. این همون برآمد بر ضد مسجد و محراب برآمد. مرا عصبی نکنید. مسجد ساختن بس است، یعنی حج نروید نعوذ بالله. تا خشتک ازاری بخشش میپرسم مادر و خواهر تاجیک کاردار شد. انا همین مقابل الله برآمد سگ که عجله رشید در دیوال مسجد میزن میگن برآمد بر ضد مسجد و بر ضد محراب و بر ضد الله یک یگانه گپ زد. همون شب الله جانش را گرفت. سال نو را این پرخوب ندیده است. من باوری دارم که این ماه ینور عموما نبود، زنده در حیات نبود. هموطنان عزیز، به همین خاطر ما نمیگذاریم دیگر این توده ابوش حکمران این ملتی مظلوم باشند. مردم ما در بدر خاک بسر هستند. یک گرجستانی که مای دهک تمام مردمشون جای کار تامین کرده هستند. چرا ما نمیتونیم؟ چرا جوانمردی تاجیک بیاید و یعنی برای مردم خدمت کند؟ این جنایت بوده است. هزارها برادرای بود پسی پنجره کرد گویا که آنها قاتل باشن و گویا که آنها اکستریمیست و تروریست باشن. چرا 4 میلیون تاجیک گریخته برفت؟ کارکابیو یعنی شما در پیگر قرار دادین، یگان جایی نمی کفانن نمی ترکنن، نه آن کس می کشن. شما حرامزاده ها در زندان ها برادرای ما بهبوده می کشن و گویا که آنها با مخالفا در تماس باشن و آنها بوند میکرده باشن. گوته مردم تاجیک این اولاد حرامزاده که آمد دانستگیر نسل ما نیست و نابود خواهد شد. ما این تجاوزگرای، ما این قاتلای ملت تاجیک را باید سرنگون کنیم. بار دیگر من سلام مجاهدای به شما میرسانم. آنها وعده کردن که مردم تاجیک خیزن از حقشان طلب کنند. ما وارد میشویم. این توده ابوش حرامزاده خودشان فرار میکنند، نه که به کدام قبرستان اینها روند. ما اینها را بازداشت کرده آورد پسی پنجره میکنیم. تمام میلیاردها پولی مردم تاجیک غارت و دزدی کردن. کانی طلاش فروختن، کانی انگشتش فروختن، کانی نقرش فروختن. آنقدر سرزمین تاجیکستان این پرخوک برآورد به خطایی های قرقیزات توفه کرد.
ما این رو برمیگردونیم. ما وعده میدهیم که هم قرغیزی هاش با زمین ما میگیریم، هم خیتوی هاش با جایی که در بدخشان خروستال بود، سبحان الله بریلیان بود، اونجا برآورد خیتوی ها بداد با خایلستانش. اینا با هم خیلی سخت باید گپ زد، باید این ملت هوشیار باشد. خایلستانش میگه آخه یک کوه داد است، کوه اون کوه چی در کار ما با حرامزادی بشرف اونجا خروستال دارد، اونجا میدانی اونجا بریلیان دارد، اونجا اگر ما کار و فعالیت کنیم و در بدخشان شریف یعنی کارهای سر کنیم، تاجیکستان میدانی چقدر میلیاردر میشود. تمام خیتایی ها خروستال و تمام بایگری های تاجیکستان کشانده برداشتن در آنجا. شما حرامی های خایلست دو پچکه رولتان گرفتن و کونتان فروختن. نمیخواین که صاحب 24 ساعت برق شوین، نمیخواین که صاحب زندگی حلال شوین، نمیخواین که فرزنداتون در برتان باشن، در بر زنشان باشن، در بر کودکاشان باشن. شما به خاطر دو سمپل حرامی که همین حرامی ها میتن و شما را بر ضد ما میگردونن، شما به حلاوت و مست شدگین. شما اگر این اویلی که این حکومت نو میباید و پستش 10,000 سامان $1,000 باید تاجیک در وطن خودش صاحب پول صاحب زندگی خوش باشد. شما 400 500 سامان 1000 سامان 1500 سامان اویلی میگیرین، سبحان الله خودتان گم میکنین. این چی بدبختی است؟ آیا تمام همون پنسه هایی که همون موسفیدا یا همون کامپیران میگیرن، اینها همون پولی پنسه هم دزدیدگی هم باید پستی پنسیونر تاجیکستان یعنی نفقه گیری تاجیکستان پستش باید 800 سامان پول گیرد تا